قرآن میگه میخواید امنیت دل داشته باشیم، دل و هوره، اضطراب خاطر، نگرانی، ترس از آینده، غم و غصه از گذشته نداشته باشیم، راستی رابطه با خدات محکم باشیم. یه آیه است در قرآن، این آیه با چند تا تأکید: الا ان اولیاء الله لا خوف علیهم ولا هم یحزنون. آگاه باش، حتما چنین است که میگویم اولیای خدا وضعشون اینه، از گذشته غم و غصه نداره، از آینده ترس نداره، یه دنیا و امنیت، یه دنیا طمأنینه. الا به ذکر الله تطمئن القلوب. اگه میخوای یه قلب مطمئن، یعنی یه قلب منهای دلهوره، اضطراب خاطر، نگرانی، اگه این قلب رو میخوای، یاد خدا، رابطه با خدا. از راه بیگمان هم گرفتاری و اصلاح میشه، این وعده خداست. و من یتق الله یجعل له مخرجا و یرزقه من حیث لا یحتسب. اگه کسی راستی متقی شد، گرفتاریهاش از راهی که گمان ندارد اصلاح میشه.